اون نماد سینمای ایتالیا و یکی از بزرگترین ستاره‌های تاریخ سینماست. دوران کودکی سوفیا لورن با جنگ جهانی دوم همراه بود و اون سختی و گرسنگی زیادی رو تحمل کرد، اما همین سختی ها بود که باعث شد اون به اوج سینمای ایتالیا و هالیوود برسه. سوفیا که در دوران کودکی دختری بسیار زشت و لاغر بود، اما هرچقدر که سنش بالاتر میرفت اون زیباتر و جذابتر میشد. چشم گربه سینمای ایتالیا که آخرین بازمانده عصر طلایی هالیوود، نماد زیبایی، قدرت و شجاعت زنانه است. اما تجربه تلخ سوفیا لورن از جنگ جهانی دوم چی بود و چه تأثیری بر زندگی هنری اون گذاشت؟ چرا اون به پیشنهاد ازدواج کری گرانت پاسخ منفی داد و به خاطر چه چیزی از 76 سایت پورن شکایت کرد؟ سلام رفقا، آرش هستم. امروز قراره داستان زندگی سوفیا لورن، بازیگر زیبا و جذاب ایتالیایی رو بهتون بگم که زندگیش همراه بود با جنگ جهانی دوم و ایشون اتفاقات، مشکلات و داستانهای بسیار عجیبی رو در زندگیش تجربه کرد. همین توی کامنت بنویسید که آیا به نظر شما میشه خانم سوفیا لورن رو زیباترین بانوی هالیوود دونست یا نه؟ خانم ها، آقایان، این شما و این هم سوفیا لورن. سوفیا ولانی سیکولون در سال 1934 در روم ایتالیا به دنیا اومد. مادرش رومیلدا ویلانی پیانیستی بود که رویای هالیوود رو در سر داشت، اما پدر و مادرش اجازه ندادن که اون به آمریکا بره. اون در سال 1933 و یک سال قبل از به دنیا اومدن سوفیا به روم میره تا به رویای بازیگریش دست پیدا کنه. ریکاردو سیکولون که یک مهندس شکست خورده بود، رومیلدا رو در روم میبینه. زمانی که ریکاردو متوجه میشه رومیلدا رویای بازیگر شدن در سر داره، برای اینکه بتونه با اون وارد رابطه بشه، به دروغ به رومیلدا میگه که کلی تهیه کننده میشناسه و خوشحال میشه که به اونها معرفیش بکنه. این دو نفر با هم دیگه وارد رابطه میشن و رومیلدا بعد از مدت بسیار کوتاهی حامله میشه. اما آقای ریکاردو اصلا اهل پدر شدن و مسئولیت پذیرفتن نبودش و تنها لطفی که به رومیلدا میکنه این بودش که اجازه میده برای فرزندش از فامیل ایشون که سیکولون بود استفاده بکنه. سوفیا در سال 1934 در یک زایشگاه که مخصوص مادران مجرد بود به دنیا اومد. مادر رومیلدا دخترش رو به همراه نوش سوفیا در یک خونه بسیار فقیرانه در روم رها میکنه و اینجوری بود که رویای لوکس هالیوودی رومیلدا از بین میره. تو این زمان ریکاردو گاهی اوقات به رومیلدا و فرزندش سر میزد، ولی رومیلدا اینقدر از دستش عصبانی بود که ریکاردو در نهایت انتقالی گرفت و از اون شهر رفت. رومیلدا که آرزوهاش رو از بین رفته میدید، تصمیم میگیره به خونه پدر مادرش در شهر پوتزولی در نزدیکی ناپول برگرده. اون شروع به نواختن پیانو در کافه‌ها کرد و همچنان با ریکاردو در ارتباط بود، به این امید که یه روزی ریکاردو با اون ازدواج کنه. این دو نفر در سال 1938 برای بار دوم بچه دار میشن و اسمشون ماریا میذارن و در نهایت خانم رومیلدا نمیتونه آقای ریکاردو رو راضی بکنه که باهاش ازدواج بکنه و برن زیر یک سقف. پس آقایون، خانوما، اینقدر همدیگه رو تحت فشار قرار ندید که آقا باید ازدواج بکنیم. یه شخصی نخواد ازدواج بکنه با 2 تا بچه هم ازدواج نخواهد کرد. و سلام. سوفیا در دوران کودکی دختر بسیار آرومی بود و چون مادرش رومیلدا یک مادر مجرد بود، مردم نگاه دیگه‌ای به اون داشتن. سوفیا در مدرسه‌ای تحصیل می‌کرد که راهبه‌ها اداره‌اش می‌کردن و برای همین از مادرش می‌خواست که دنبالش نیاد تا اونها مادرش رو نبینن.
سوفیا در دوران کودکی اصلا دختر زیبایی نبود و به خاطر اینکه سوء تغذیه داشت بسیار لاغر بود و تو مدرسه لقب خلال دندون رو بهش داده بودن. بچه تو این فرصت ازتون میخوام از من و این ویدیو حمایت بکنید. این زیر یه سری دکمه هستش، لایک، کامنت، نمیدونم سابسکرایب، شیر، هر چی که هستش استفاده بکنید. همش میتونه به من کمک بکنه. بریم ادامه ویدیو. در سال 1939 زمانی که سوفیا 6 ساله بود جنگ جهانی دوم به ایتالیا رسید. در اون زمان بندر و کارخونه مهمات سازی پوتزولی دائما توسط متفقین بمباران میشد و این خانواده در ترس و التهاب زندگی میکردن. سوفیا و مادرش برای محافظت از خودشون مجبور بودن به متروهایی برن که پر از موش و سوس بود. اون در دوران جنگ در شرایط بسیار سختی زندگی میکرد. مادرش که به تنهایی اون رو بزرگ میکرد با فقر و مشکلات زیادی روبرو بود. بسیاری از شبها خانواده لورن از گرسنگی رنج میبردن و در کنار هم تلاش میکردن تا از مشکلات اقتصادی اون دوران عبور کنن. جنگ جهانی دوم باعث شد که زندگی سوفیا تحت تاثیر قرار بگیره. ناپل بمباران شد و مردم با کمبود منابع اولیه زندگی مواجه بودند. اون از همون کودکی با ترس و نگرانی‌های جنگ روبرو بود و اونجا بود که متوجه شد برای زنده موندن باید سختی‌های زیادی رو تحمل کنه. شایعاتی هم وجود داره که در اون دوران رومیلدا برای به دست آوردن پول و غذا مجبور بوده با خیلی از مردها همبستر بشه که بیشترشون سربازان ایتالیایی و آلمانی بودن. این دوران سخت به سوفیا این درس داد که مقاومت و امید دو اصل حیاتی در زندگی هستند. سوفیا در مصاحبه گفته بود در این شرایط سخت مادرش با وجود همه درد و رنج به اون آرامش میبخشید و به اون میگفت هر چیزی که امروز از دست بدیم میتونه فردا برگرده، اما چیزی که باید نگه داریم امید و ایمان به فرداست. سوفیا لورن در کتاب بیوگرافیش با نام دیروز امروز فردا زندگی من نوشته در دوران جنگ مردم ناپل به یکدیگه کمک میکردن و در کنار هم لحظات سخت رو پشت سر میذاشتن. این همبستگی و حمایت متقابل از دیگران برای اون تبدیل به یکی از بزرگترین درس‌های زندگی شد. در سال 1945 و بعد از پایان جنگ جهانی دوم خانواده سوفیا برمیگردن به پوتزولی و مادر بزرگشون تصمیم میگیره برای به دست آوردن پول اون خونه‌ای که داشتن رو تبدیل به یک میخونه بکنه تا افراد رهگذری که اونجا رد میشن بیان و یه لیوان شراب بخورن. در این فضای صمیمی هر کدوم از اعضای خانواده نقشی داشتن. مادر سوفیا پیانو میزد، خواهرش ماریا آواز میخوند و سوفیای نوجوان با قد بلند و نگاهی خجالتی بین میزها میچرخید و برای مشتریها نوشیدنی میبرد و ظرفها رو میشست. این کار ساده شاید برای خیلی ها بی اهمیت به نظر می اومد، اما برای سوفیای جوان تجربه‌ای بود که بعدها خودش گفت روزهای اول که به عنوان پیشخدمت کار میکردم حس میکردم روی صحنه هستم. همه به اون نگاه میکردن همونطور که در آینده روی پرده سینما به تماشاش مینشستن. رومیلا مادر سوفیا سعی میکرد به این دختر پیانو زدن رو یاد بده، اما اون دختر علاقه‌ای به این کار نداشت. سوفیا علاقه بسیار زیادی به سینما داشت و در اونجا احساس امنیت میکرد. در اون دوران سینماهای ایتالیا بیشتر فیلمهای هالیوودی پخش میکردن و ستاره اون دوران آقای کری گرانت بود و اینجوری بود که خانم سوفیا عاشق بازیگری شد. سوفیا هر چقدر سنش بالاتر میرفت زیباتر میشد و پسرها عاشق اون بودن و مادرش این رو یک معجزه میدونست. اما در سال 1950 اونها توی یک روزنامه یک آگهی مسابقات زیبایی به نام ملکه دریا رو میبینن که قرار بود 13 دختر زیبا رو انتخاب کنن. سوفیا توی این مسابقات شرکت کرد و از بین 200 نفر شرکت کننده تونست یکی از اون 13 نفر باشه. رومیلا که حالا از شکست خودش در عرصه بازیگری درس گرفته بود تصمیم گرفت با پولی که از آموزش پیانو به دست آورده بود دخترش سوفیا رو در کلاس بازیگری ثبت نام کنه.
در سال 1950 سوفیا در مسابقات ملکه زیبایی ایتالیا شرکت کرد. البته اون نفر اول این مسابقات نشد، اما یکی از فینالیست ها بود. همین مسابقات کافی بود تا نگاه ها به سمت سوفیای جذاب جلب بشه. عکسای اون در این مسابقات به دست کمپانی های فیلمسازی رسید و معلم بازیگریش هم نقش های کوچیکی در فیلم ها براش پیدا میکرد. مدتی بعد کمپانی MGM تصمیم گرفت که یک فیلم درباره روم باستان بسازه و اینجوری بود که میخواست یه سری بازیگر استخدام بکنه و خانم رومیلدا به همراه دختری سوفیا با پولایی که جمع کرده بودن به روم اومدن تا تو این تست بازیگری شرکت بکنن. تست بازیگری این فیلم شروع شد و سوفیا تونست تو این تست قبول بشه و یک صحنه چند ثانیه‌ای بازی کرد. در همین دوران اون فامیلی خودش رو به سوفیا لازارو تغییر داد. علت انتخاب این اسم این بود که زیبایی سوفیا اونقدر خیره کننده بود که مثل شخصیت لازاروس در انجیل که توسط مسیح زنده شد میتونست با زیباییش مردگان رو زنده کنه. اما خیلی زود نامی برای سوفیا انتخاب شد که تا همیشه با اون همراه بود: سوفیا لورن. هرچقدر که زمان جلو میرفت سوفیا لورن فیلم‌های بیشتری بازی میکرد. خودش بعدها گفت: من چیزی نداشتم جز اشتیاق، اما همون اشتیاق بود که منو به جلو میبرد. و درست در همین مسیر پرفراز و نشیب بود که کارلو پانتی با خانم سوفیا لورن آشنا شد و این آشنا شدن مسیر زندگی سوفیا رو تغییر داد. در واقع کارلو پانتی کسی بود که فامیلی لورن رو برای سوفیا انتخاب کرد. این هنرپیشه در ابتدای فعالیت‌های سینماییش با کارلو پانتی تهیه کننده برجسته و تاثیرگذار سینمای ایتالیا آشنا شد. سوفیا لورن در مصاحبه‌ای گفته بود که این دیدار براش مثل یک نقطه عطف سرنوشت ساز بود. این دو برای اولین بار در یک مسابقه زیبایی همدیگر رو ملاقات میکنن. البته پانتی 37 ساله داور مسابقه‌ای بود که سوفیای 15 ساله در اون با دخترای دیگه رقابت میکرد. پانتی بلافاصله متوجه استعداد و کاریزمای سوفیا شد و به سوفیا کمک کرد تا بتونه تکنیک‌های بازیگری و زبان انگلیسی رو یاد بگیره و مقدمات ستاره شدن اون رو آماده کرد. کارلو پانتی باور داشت که سوفیا فقط یک دختر جذاب و زیبا نیست، بلکه توانایی بسیار زیادی در بازیگری داره و با شخصیت قدرتمندی که داره میتونه تبدیل به یک ستاره جهانی بشه. سوفیا در خاطراتش میگه: از همون لحظه اول حس کردم اون کسیه که میتونه مسیر زندگی حرفه‌ای و شخصیم رو تغییر بده. رابطه حرفه‌ای اونها به عاشقانه آرام و عمیق تبدیل شد و اونها در سال 1957 با هم ازدواج کردند. در اون زمان کارلو هنوز از همسر قبلیش طلاق نگرفته بود و طبق قوانین ایتالیا اجازه ازدواج مجدد نداشت و به خاطر همین ازدواج اونها در مکزیک انجام شد تا مشکل قانونی نداشته باشه. بعد از اینکه مسائل قانونی مربوط به همسر قبلی پانتی حل شد، اونها در سال 1966 به طور رسمی در ایتالیا با هم ازدواج کردند. در اون زمان پای سوفیا لورن هنوز به هالیوود باز نشده بود و اون در فیلم‌های کمدی رمانتیک زیادی به نقش آفرینی پرداخت. اونها تصمیم گرفتن که زندگی شخصی و حرفه‌ایشون رو جوری مدیریت بکنن که بهش آسیبی وارد نشه. آقای کارلو پانتی یک حامی واقعی برای سوفیا لورن بودش و به سوفیا در مواجهه با مشکلات و فشارهای سینمایی کمک‌های بسیار زیادی کرد. لورن بعدها نوشت که این رابطه پایه اعتماد به نفس و آرامش اون بود. عشق و حمایت پانتی باعث شد که اون در بزرگترین پروژه ها و فیلم های مهم با جسارت و اطمینان بازی کنه، حتی زمانی که با نقش های چالش برانگیز و شرایط دشوار روبرو بود. در ابتدا سوفیا لورن در فیلم ها نقش های بسیار کوچکی رو بازی میکرد. در سال 1950 اون در فیلم 6 همسر باربابلو با نام سوفیا لازارو به نقش آفرینی پرداخت. این هنرپیشه سالها در فیلم‌های کمدی رمانتیک بازی کرد و این یک تجربه بسیار ارزشمند بود، چون سوفیا میتونست چیزهای بیشتری از بازیگری یاد بگیره. اون اعتقاد داشت که حتی کوچکترین نقش‌ها هم میتونن فرصتی باشن برای موفقیت.
اما در سال 1958 اون در فیلم کمدی رمانتیک خانه قایقی با کری گرانت همبازی شد و نقش یک پرستار بچه رو بازی کرد. But I imagine you've had a wide acquaintance amongst policemen. I'll have to call one if you keep that up. Now, I gave you some money. Get yourself a room for tonight. جالب بدونید که یک رابطه عاشقانه بین سوفیا لورن و کری گرانت شکل گرفت، اما چون سوفیا با کارلو پانتی در رابطه بود بین عقل و احساس گیر کرد، چون کری گرانت جذاب به عنوان نماد هالیوود شناخته میشد و از طرف دیگه کارلو پانتی کسی بود که سوفیا بهش ایمان داشت و از ابتدای کار اون رو حمایت کرده بود و در نهایت سوفیا لورن پانتی رو انتخاب کرد و رابطش با گرانت به پایان رسید. This is the necklace my mother wore the night my father proposed to her. Proposed? I never had it on before. Excuse me, I just remembered something. Wow. My brother's very sick, very, very sick. ورود به سینمای بین المللی به اون نشون داد که آقا بازیگری فقط ظاهر زیبا نیست، بلکه به صبر، تلاش و قدرت یادگیری نیاز داره. همه این مسائل خانم سوفیا لورن رو آماده کرد تا بتونه با کارگردان‌های معتبر همکاری بکنه و به اون جایگاهی که لیاقتشو داره برسه. در سال 1960 این هنرپیشه زیبا در فیلم دو زن به کارگردانی ویتوریا دسیکا بازی کرد و نقش زنی رو داشت که سعی میکنه از دخترش در برابر جنگ و ترس محافظت کنه. این نقش باعث شد سوفیا اولین موفقیت جهانیش رو به دست بیاره و برنده جایزه اسکار بهترین بازیگر زن شد و این اولین باری بود که جایزه اسکار به یک بازیگر زن غیر انگلیسی زبان میرسه. I will say to you, the winner is Sophia Loren. Lo sapete quello che ci hanno fatto quei turchi che comandate voi altri? Lo sapete quello che ci hanno avuto il coraggio di fare in un luogo consacrato, sotto gli occhi della Madonna? Ditelo, lo sapete! Pace, pace. Sì, pace, bella pace! دسیکا کارگردان فیلم دو زن بار دیگه قدرت نئورئالیسم یا همون سبک واقع گرایانه سینمای ایتالیا رو به جهان نشون داد و این فیلم به یکی از بهترین آثار جنگی تبدیل شد. این فیلم در جشنواره کن و محافل سینمای اروپایی مورد تحسین قرار گرفت و باعث شد که شهرت خانم سوفیا لورن چند برابر بشه. سوفیا لورن در مصاحبه گفته بود قبل از این موفقیت خیلی ها اون رو یک دختر ساده ناپولی میدونستن و کسی فکر نمیکرد روزی روی صحنه‌های بزرگ بین المللی بدرخشه، اما اون با تمرین، پشتکار و اعتماد به نفس تونست این نگاه ها رو تغییر بده. در سال 1961 سوفیا در درام جنگی السید نقش همسر سردار اسپانیایی با نام السید رو ایفا کرد و رابطه پرتنش این دو نفر داستان اصلی این فیلم بود. همکاری بین چارلتون هستون و سوفیا لورن چندان دوستانه نبود و لورن بعدها گفته بود رابطهشون سر صحنه پر از تنش و سردی بود. اما این فیلم به یکی از شاهکارهای سینمای کلاسیک تبدیل شد و محبوبیت زیادی به دست آورد. السید توسط آنتونی مان کارگردانی شده بود و یکی از پرخرج ترین تولیدات زمان خودش بود و با بودجه 6 میلیون دلاریش تونست 26 میلیون دلار در گیشه فروش کنه. I love you, Rodrigo. Love you. سوفیا در سال 1963 و در سن 29 سالگی تبدیل شده بود به یک ستاره بین المللی. در این سال اون در فیلم عاشقانه و کمدی دیروز امروز فردا به کارگردانی ویتوریا دسیکا بازی کرد و برای بار دیگه با مارسلو ماستوریانی همبازی شد. این فیلم شامل داستان‌های کوتاه درباره زوج‌های ایتالیایی هستش و همکاری سوفیا لورن و مارسلو ماستوریانی در این فیلم باعث شد اونها به عنوان یکی از جذاب‌ترین زوج‌های سینمایی دهه 60 شناخته بشن. صحنه رقص نیمه برهنه سوفیا لورن در این فیلم یکی از ماندگارترین لحظات تاریخ سینماست و بارها در فیلم‌ها و مجموعه‌های تلویزیونی مورد استفاده قرار گرفت و ازش تقلید شد.
جالب بدونید در یک نظرسنجی در ایتالیا فیلم دیروز امروز فردا به عنوان بهترین فیلم خانم سوفیا لورن انتخاب شد و این فیلم در همون دوران در ایران هم اکران شد که مردم ایران هم خیلی این فیلم رو دوست داشتن. در نهایت این فیلم برنده جایزه اسکار بهترین فیلم غیر انگلیسی زبان شد و با بودجه 2 میلیون دلاریش نزدیک به 10 میلیون دلار در سراسر جهان فروش کرد. در سال 1964 سوفیا لورن در کمدی عاشقانه ازدواج به سبک ایتالیایی بازی کرد و برای چندمین بار با ویتوریا دسیکا و مارسلو ماستوریانی همکاری کرد. در این فیلم سوفیا نقش فیلومنا رو بازی میکنه، یک زن فقیر که با یک تاجر ثروتمند رابطه طولانی داره و با تظاهر به بیماری اون تاجر رو متقاعد میکنه که باهاش ازدواج کنه. The first one, I let that one go by. Filuma, you need a rest. All right, I took a rest. The second one, what a beauty she was. She gave you the air. The third one, you want to marry and she's the worst of the lot. ازدواج به سبک ایتالیایی با فروش 9 میلیون دلاریش تونست دومین فیلم پرفروش سال 1964 در ایتالیا بشه و سوفیا برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار شد، اما در نهایت این جایزه به جولی کریستی برای فیلم دارلینگ رسید. در سال 1966 سوفیا لورن در فیلم جاسوسی نقش عربی با گریگوری پک همبازی میشه و نقش یک جاسوس مرموز و جذاب رو به تصویر میکشه. فیلم با استقبال نسبی منتقدان روبرو شد و بازی لورن و گریگوری پک مورد تحسین قرار گرفت. I'm sorry to bother you. I know you're on duty, but در سال 1967 لورن در فیلم کنتسی از هنگ کنگ به کارگردانی چارلی چاپلین بازی میکنه و با مارلون براندو همبازی میشه. سوفیا در این فیلم نقش ناتاشا رو بازی میکنه که به طور غیرقانونی وارد یک کشتی میشه. در سال 1968 اولین فرزند سوفیا لورن و کارلو پانتی در ژنو سوئیس به دنیا اومد و اسمش رو کارلو گذاشتن و در حال حاضر اون یک رهبر ارکستر موسیقی هستش. در سال 1970 مثلث سوفیا لورن، مارسلو ماستریانی و ویتوریا دسیکا دوباره دور هم جمع میشن و فیلم گل آفتابگردون شکل میگیره که یکی از احساسی ترین آثار سینمای ایتالیا هستش. سوفیا در این فیلم نقش جیوانا رو بازی میکنه که بعد از جنگ جهانی دوم به جستجوی شوهرش در اتحاد جماهیر شوروی میپردازه. سوفیا برای بازی در این فیلم برنده جایزه دی دوناتلو شد و گل آفتابگردان به فیلمی محبوب در بین تماشاگران سینما تبدیل میشه. در سال 1973 دومین فرزند کارلو پانتی و سوفیا به دنیا اومد و اسمش رو ادواردو گذاشتن و بعدها یک نویسنده و کارگردان شد. در سال 1977 سوفیا لورن در یکی از آخرین نقش‌های مهم خودش در یک درام سیاسی با نام یک روز به خصوص بازی میکنه و دوباره با مارسلو ماستوریانی همبازی میشه. در این فیلم سوفیا نقش یک زن خانه‌دار رو بازی میکنه که با همسایه روزنامه نگارش آشنا میشه و رابطه عمیقی بین اونها شکل میگیره. ماستوریانی و لورن این بار نقشی متفاوت و پیچیده رو بازی میکنن و این فیلم برنده گلدن گلوب بهترین فیلم خارجی زبان شد و میشه گفت یک روز به خصوص یکی از موفق ترین آثار سوفیا لورن در سینمای ایتالیا است که علاوه بر گلدن گلوب در جشنواره‌های دیگه هم مورد تحسین قرار گرفت. زندگی مشترک سوفیا لورن و کارلو پانتی تا زمان مرگ این تهیه کننده در سال 2007 ادامه داشت. در این سال کارلو پانتی بر اثر مشکلات ریوی در سن 94 سالگی درگذشت. پانتی از چهره‌های تاثیرگذار سینمای ایتالیا بود و در طول دوران کاریش بیش از 140 فیلم تولید کرد.
همکاری اون با کارگردان‌های بزرگی مثل فدریکو فلینی، ویتوریا دسیکا و همچنین کشف و پرورش استعدادی مثل سوفیا لورن نام اون رو جاودانه کرد. در سال 2009 وقتی از سوفیا پرسیدن که آیا احتمال داره که اون دوباره ازدواج کنه، اون در پاسخ میگه نه، هرگز. غیر ممکنه که کس دیگه رو تو زندگیم دوست داشته باشم. در سال 2009 این هنرپیشه ایتالیایی در فیلم موزیکال 9 با دانیل دی لوئیس همبازی میشه و نقش مادر کارگردانی رو بازی میکنه که برای آخرین فیلمش تقلا میکنه. سوفیا در کتاب بیوگرافیش میگه شهرت جهانی چالش‌های خودش رو داشت. فشار رسانه‌ها، انتقادهای حرفه‌ای و نیاز به حفظ تعادل بین زندگی خصوصی و کاری. اما اون معتقد بود که هر کدوم از این سختی‌ها بخشی از مسیر موفقیتش بودن و باعث رشد شخصیتش شدن. در نهایت سوفیا لورن نه تنها به نماد زیبایی و استعداد سینمای ایتالیا تبدیل شد، بلکه یک الگو برای بازیگران زن سراسر جهان بود. کسی که نشون داد با پشتکار، جسارت و ایمان به خود میشه از سختی‌ها عبور کرد و به اوج رسید. پس از سالها بازی در فیلم‌ها و کسب جوایز مهم، خانم سوفیا لورن تصمیم گرفت که یه خورده از دنیای سینما فاصله بگیره و به زندگی شخصیش برسه. اون در مصاحبه گفته بود زندگی خانوادگی تجربه تازه و ارزشمند بود. بعد از سالها زندگی در زیر نور دوربین و فشار رسانه‌ها، داشتن خونه‌ای پر از صدا و شادی کودکان آرامش واقعی رو به من هدیه داد. در این دوران سوفیا در هر فیلمی بازی نمی‌کرد. اون به دنبال نقش‌های معنادار و چالش برانگیز بود. اما با وجود کمتر شدن فعالیت سینماییش، اون همچنان نماد سینمای ایتالیا و یک چهره جهانی باقی موند. آخرین فیلمی که سوفیا لورن در اون نقش آفرینی کرده، زندگی پیشرو به کارگردانی پسرش ادواردو پانتی هستش. در این فیلم سوفیا نقش یک زن یهودی بازمانده از هولوکاست و فاحشه سابق رو به تصویر میکشه. جالب بدونید بابک کریمی، بازیگر ایرانی، هم در این فیلم بازی کرده. زندگی پیشرو با استقبال منتقدین مواجه شد و نامزد جوایز مختلف شد. بعد از اینکه سوفیا لورن به هالیوود رسید و در فیلم‌های بزرگ بازی کرد، اون نه تنها تبدیل شده بود به یک بازیگر بین‌المللی، بلکه نماد زیبایی و استعداد ایتالیا بودش و این شهرت براش درس اساس شده بود. این هنرپیشه در مصاحبه‌ای میگه هر لبخند روی پرده سینما پشتش ساعت‌ها تمرین، نگرانی و اضطراب بود. خبرنگاران دائما درباره زندگی خصوصی، روابط عاشقانه و حتی ظاهر من سوال می‌کردن. اون به یاد میاره که گاهی اوقات این فشار حتی از نقش‌های سینماییش هم سخت‌تر بود. ورود به هالیوود یعنی روبرو شدن با زبان انگلیسی و سبکی متفاوت در بازیگری. سوفیا در خاطراتش میگه که روزهای اول حفظ کردن دیالوگ‌ها با لهجه‌ای که براش طبیعی نبود کار بسیار سختی بود. این هنرپیشه مادر و خواهرش رو خیلی دوست داشت و از هر فرصتی استفاده میکرد که بره به اونا سر بزنه و باشون وقت بگذرونه. اما سفرهای بین المللی و فیلمبرداری‌های طولانی مدت بهش اجازه نمیداد که دائما بتونه این کار رو انجام بده و حفظ این توازن کار بسیار سختی شده بود. سوفیا لورن در گفتگویی میگه گاهی توسط کارگردان‌ها یا همکاران با تجربه تحقیر میشد و نقش‌های کوچکتری به اون داده میشد.
اما اون هر بار با تمرین بیشتر و پشتکار تونست ثابت کنه که تنها یک چهره زیبا نیست، بلکه بازیگری با استعداد واقعیه. اون در کتابش تاکید میکنه که هیچ موفقیتی بدون سختی و مقاومت به دست نمیاد و همین یه جملهش الهام بخش میلیون ها انسان شده. احمدرضا احمدی، شاعر و نویسنده ایرانی در دهه 1960 و در اوج دوران سینمای کلاسیک عاشق سوفیا لورن بود و ایشون رو تحسین میکرد و در جایی گفته بود که به همسر ایشون یعنی آقای کارلو پانتی حسادت میکنه. در دهه 1970 میلادی خبر علاقه احمدی به سوفیا لورن میرسه و سوفیا تحت تاثیر قرار میگیره و نامه‌ای محبت آمیز برای این شاعر ایرانی می‌نویسه. اما به دلایلی نامه هرگز به دست احمدرضا احمدی نمیرسه. در سال 2019 و بعد از گذشت 50 سال بابک کریمی، بازیگر ایرانی مقیم ایتالیا، در دیداری با سوفیا لورن از علاقه دیرین احمدی به اون صحبت میکنه و سوفیا با شنیدن این موضوع لبخندی میزنه و تصمیم میگیره بار دیگه نامه‌ای برای این شاعر بنویسه و البته این بار نامه به دست احمدرضا احمدی میرسه. و اما واکنش احمدرضا احمدی به نامه خانم سوفیا لورن با یک شعر همراه بود: سوفیا، از نامت شادم ولی حالا چرا؟ بی وفا، این زودتر میخواستی، حالا چرا؟ سوفیا لورن نماد سینمای ایتالیاست. این هنرپیشه همیشه شخصیت‌های پیچیده رو با ظرافتی بی‌نظیر به تصویر کشیده. از کمدی‌های دلنشین تا درام‌های پر احساس، اون هر بار بیننده ها رو به دنیای شخصیت‌هاش میبره و با نگاه‌ها، لبخندها و سکوت‌هاش حس و حال رو به بیننده ها منتقل میکنه. سبک بازیگری اون هنوز الهام بخش خیلی از هنرپیشه هاست. اون اعتقاد داره قدرت بازیگری نه فقط در دیالوگ ها بلکه در جزئیات، ژست ها و لحظه هایی که قلب مخاطب رو لمس میکنه. این هنرپیشه جذاب ایتالیایی در سال 2021 و در یک مصاحبه 6 درس زندگی به طرفداراش میده که به نظرم اگر ما انسان‌ها این 6 درس رو در زندگیمون رعایت بکنیم زندگی بسیار خوبی خواهیم داشت. اولین درس سوفیا اینه که خودتون رو تشویق کنید. سوفیا معتقده این کار باعث ایجاد امنیت و رضایت برای اون میشده. درس دوم سوفیا حفظ روابط خانوادگی بود. اون اعتقاد داره هیچ چیزی جای آرامش و شادی به همراه خانواده رو نمیگیره. درس سوم خانم سوفیا لورن این بود که از لحظه حال لذت ببرید. سوفیا حتی از خوردن یک تکه شکلات ساده هم خوشحال میشه. درس چهارم دوری از منفی بافی هستش. سوفیا با پرورش یک ذهن مثبت نشون میده که استقبال از خوشبینی میتونه به شکل معجزه‌آسایی همه چیز رو تغییر بده. درس پنجم پذیرش دوران پیریه. سوفیا اعتقاد داره با پذیرفتن این دوران میتونید باعث رضایت خودتون بشید. اون میگه من اون چیزی رو که دارم ازش راضی هستم. چرا باید بدنت رو تغییر بدی و کسی بشی که نیستی؟ درس ششم پذیرش واقعیت‌های زندگیه. سوفیا لورن به خاطر مرگ همسرش غم و اندوه بسیار عمیقی رو تجربه کرد و معتقد بود که بعضی اوقات شما نمیتونید به طور کامل بر احساساتتون غلبه بکنید و تنها کاری که از دستتون برمیاد اینه که بپذیریدش. سوفیا لورن در سال 1991 به خاطر خدماتش به سینمای جهان اسکار افتخاری دریافت کرد و به عنوان یکی از گنجینه‌های سینمای جهان معرفی شد. در سال 2006 هم در مراسم افتتاحیه المپیک زمستانی تورین پرچم المپیک رو حمل کرد. لورن یکی از بزرگترین طرفداران باشگاه فوتبال ناپولی هستش. در سال 1999 خانم سوفیا لورن از 76 سایت پورن به دلیل انتشار عکس‌های برهنه و جعلی که هیچ کدوم واقعی نبودن شکایت کرد. سوفیا در سالهای مختلف به عنوان سفیر حسن نیت یونیسف فعالیت کرده. این هنرپیشه در پروژه‌هایی با هدف بهبود شرایط زندگی کودکان و زنان در مناطق محروم شرکت کرده و با کمک به بیمارستان‌ها و مؤسسات آموزشی به توسعه فرهنگی و بهبود سلامت جامعه کمک کرده.
جالب بدونید روی چونه سوفیا یک فرو رفتگی وجود داره که این فرو رفتگی به دلیل برخورد یک گلوله طی حملات هوایی در جنگ جهانی دوم ایجاد شده. در سالهای اولیه شروع فعالیت حرفه‌ای خیلی‌ها معتقد بودن اون بعد چونه خودش رو جراحی زیبایی بکنه، اما سوفیا حاضر به چنین کاری نشد. سوفیا لورن این روزها که 90 سالشه به همه ثابت کرد که با تلاش، استقامت و صبر میشه به بزرگترین رویاها دست پیدا کرد. این هنرپیشه زیبا مسیری رو طی کرد که پر از فراز و فرود بود، اما هر قدمش تبدیل شد به بخشی از تاریخ سینما. Ciao, ciao, auguri e a presto, امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.